سلام خدمت همه شما دوستای عزیز و شام بخیر. رستم علی انوری هستم با درس سوم از اکسل. امروز انشالله همراه شما عزیزان در باره کاپی کت و پست، یعنی کاپی کردن، کت کردن و پست کردن همراه شما گپ خواهیم زد انشالله. این یک سه عملیه است که بسیار کاربرد زیاد داره در اکسل و در هر جای کاربرد زیاد داره. ما باید ببینیم حالا که ما در اکسل چجور میتونیم از اینها استفاده کنیم. به طور مثال دوستای عزیز، ما در اینجا فکر کنید این صنف است یا مثلا یک کلاس در سیستم، مثلا احمد، حمید، علی، زهرا، ستاره و حامد. نام‌های این ستاره نام‌های این دانش شاگرد داشته و این هم کلاس هایش، چون کلاس یا صنف 11 و 5 6. مثلا ما میخوایم احمد رو یا مثلا حامد رو از اینجا کپی کنیم در جای دیگه پست کنیم. شما میتونید راست کلیک کنیم، از اینجا کپی بریم، مثلا در کجا میخوایم پست کنیم، در اینجا مثلا راست کلیک پست. ببین شما میتونید حامد رو در اینجا پست کنید و با اسکیپ از اینجا خارج بشه. یا مثلا در هم میخواید کپی کنیم، از روی فوتا کنترل سی در اینجا کنترل وی میتونید پست کنیم و یا از طریق دیگر در اینجا کپی و پست، مثلا پست از اینجا و از طریق شورتکت با دکمه کنترل وی میتونید شما را پست کنید. دوستای عزیز، ما میخوایم مثلا این ستونه به یک بارگی میخوایم اینا کپی کنیم. چیکار میکنیم؟ ستون از اینجا انتخاب میکنیم، فقط با یک دکمه. ما این گونه هم انتخاب میکنیم، ولی با کلیک روی ستون میتونیم این انتخاب کنیم، بعدا از اینجا کپی این در اینجا مثلا پست کنیم. درست؟ یا پست کنیم و از صنف هم مثلا از اینجا کنترل سی این در اینجا پست کنیم، کنترل بی. این چیز است که ما کپی و پست کنیم، از یک جای کپی کنیم در یک جای دیگه اینا پست کنیم. و این فرق کپی و پست در چیست؟ این عملیات کپی بود. حالا باید ما کت کنیم، یعنی کت کردن. راست کلیک از اینجا کت، جوری که می‌بینید که قیچی علامه قیچی است، یعنی قطع می‌کنه، برش می‌کنه. قطع کردیم، میایم در اینجا پست کنیم، ببینیم از اینجا با کلی قطع کرد، یعنی چیزی بجایش نمود. یا مثلا از اینجا وقتی رو با از طریق صفحه کنترل ایکس کنترل وی در اینجا پست کنم، اما منبع از بین میره. ولی در کپی بر علاوه از اینکه یک جای دیگه کپی مونه، اصل منبع ما از بین نمیره. و چیزی دیگر که مهم است، مثلا فکر کنیم ما این رو میگیریم کپی مونیم، بعد در اینجا میخوایم رو پست کنیم. خب اینجا وقتی که پست کنیم پست آپشن، اینجا چند آپشن داره که اینجا ما کدامش انتخاب کنیم. مثلا این فقط پست نورمال است، ما نورمالی رو هم پست میتونیم، یه هم نورمال پست مونه، یعنی چی میکنه. ولی یک چیز مهمش این است، علامه ترانس پست. این شماره ها یا چیزایی که به شکل عمودی است به افقی تبدیل کنیم، افقی رو به عمودی. ببینید ما میخوایم این رو کپی کنیم، در اینجا میخوایم پست کنیم. ببینید عمودی بود و افقی تبدیل. و اگر دوباره بکنیم از اینجا کپی کنیم، در اینجا پست کنیم، افقی رو به شکل عمودی داره، وقتی در بعضی جاهای هم کاربرد داره. و یک چیز دیگر هم که متوجه شدین یا نه، در اینجا کپی، در اینجا می پست کنیم. یک چیز بسیار مهم است، پست لینک. پست لینک طوری که از نامش هم معلومه، در بین منبع و یک
چیزی که ما تازه در اینجا پست کنیم یک لینک، یک ارتباط برقرار میشه. حالا ما این اینجا کپی کردیم، اما اگر ما کدام تغییرات در اینجا بیاریم به این هم تغییرات رو نما میشه. فکر 11 نیست، این آقا مثلا صنف 12 است. ببینید مستقیم وقتی ما اینجا تغییر دادیم اینجا مستقیم تغییر میشه. ولی در پست معمولی که ما اینجا اگر پست کنیم، ببینید وقتی ما 5 مثلا 5 و 7 تغییر بدیم، این 7 تغییر مونه ولی این 5 تغییر نمونه، به خاطر که این رو ما از طریق لینک پست کرده بودیم، یعنی جوری که اونجا شما دیدین دیگه، ولی یک کاپی نرمال. خب دوستای عزیز، فرق بین کاپی و پست اینه که کاپی از اینجا کاپی میکنم من بعد جای خودش میمونه، اما پست اما قطع کردن به طور کلی قطع. و به طور خلاصه ما از اینجا نتیجه گرفتن میتونم که کاپی شورتکت، از راه شورتکت باید یاد بگیریم، مثل کاربرد داره. کاپی یعنی کنترل سی، قطع کردن کنترل اکس و پست کردن کنترل بی. خیلی ممنون هستم از اینکه همراه ما بودین. تشکر.